خب یکی از تجهیزاتی که در کنار دستگاه‌های UPS به صورت سفارشی همکاران من میذارن کارت شبکه یا کارت SNMP، همونطوری که میبینید الان یک نمونه کارت SNMP رو گذاشتن که مدل آیستار هستش و کارت SNMP به ما این کمک رو میکنه که ما دیتا هایی رو میتونیم به صورت شبکه و در صورتی که توی محل حضور نداشته باشیم بهش دسترسی پیدا کنیم و UPS مون رو تحت کنترل بگیریم. در زمانی که برق قطع میشه و باتری ها دشارژ میشه به صورت دستی حالا تجهیزاتمون رو بتونیم دان کنیم که آسیبی نبینن. SNMP مدیریت تحت شبکه است و به صورت یک ماژول جداگانه روی دستگاه ها بر اساس سفارش تقدیم میشه.